امشب در 24 پیام‌های متناقض و سردرگم کننده ترامپ در میانه سناریوهای جنگ و صلح با جمهوری اسلامی. ترامپ میگه ایران اگر توافق رو نپذیره بمباران میشه و تحویل اورانیوم غنی شده هم بخشی از این توافقه. در ایران رسانه‌های نزدیک به سپاه میگن طرح یک صفحه‌ای آمریکا حاوی بندهای غیر قابل قبوله. قالیباف میگه احتمال حمله نظامی و حملات تروریستی کم نیست. گام‌های تازه فرانسه برای بازگشت امنیت کشتیرانی به خلیج فارس. ناوگروه هواپیمابر فرانسه راهی منطقه شده. مکرون از تهران خواسته تنگه هرمز فوراً باز بشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا میگه تحویل اورانیوم غنی شده و تعلیق بخشی از فعالیت‌های هسته‌ای در ایران جزو توافقی که الان در حال بررسی. دونالد ترامپ به شبکه PBS گفته در صورت پذیرش تهران با این خواسته‌ها بخشی از تحریم‌های جمهوری اسلامی برداشته میشه. ساعتی پیش هم ترامپ در تروت سوشال نوشت اگر تهران توافق رو نپذیره بمباران از سر گرفته میشه، اما در صورت توافق تنگه هرمز برای همه کشورها از جمله ایران باز میمونه. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید همراه ما. سمیرا، این ترن هوایی حرفای آقای ترامپ به نظر پایانی نداره. گفته‌های متناقض، یک روز حرف از جنگ، یک روز حرف از مذاکره است، یک روز حرف از صلح، یک روز حرفای دیگری. واقعا یافتن این که دقیقاً به کدام سو داریم میریم بسیار دشواره برای تحلیلگران، برای روزنامه‌نگاران و طبیعتاً برای میلیون‌ها ایرانی که با نگرانی دارن وضعیت رو دنبال میکنن. همینطوره، رولر کوستری هست که هر لحظه یک فراز و فرودی پیدا میکنه، گزارشی میاد، خبری میاد، 2 ساعت بعد اون خبر کاملا دیگه اصلا معنا و مفهوم خودش رو از دست داده. ما روز گذشته اینجا در کنفرانس خبری آقای روبیو آمد برای 1 ساعت راجع به پروژه آزادی صحبت کرد. صبحش در پنتاگون وزیر جنگ راجع به پروژه آزادی صحبت کرد و چند ساعت بعد آقای ترامپ اصلا آمد و متوقف کرد برای یک مدت کوتاه تا ببینه که میتونه با جمهوری اسلامی به یک توافق برسه یا نه. در چنین وضعیتی هستیم. منابعم هر کدام فرد صحبت‌های مختلفی رو انجام میدن. ما صبح امروز در گزارشی که اکسیوس منتشر کرده بود باراک راوید خوندیم که در 48 ساعت آینده احتمال امضای یک یادداشت تفاهم وجود داره. باراک راوید الان اینجا بود در کاخ سفید و من باهاش صحبت می‌کردم. میگفت منابع مختلف هر کدوم چیزهای مختلفی رو میگن، یعنی از هر طرف که نگاه میکنی یک احتمالی وجود داره، یعنی احتمال حمله وجود داره، احتمال توافق وجود داره. در چنین فضایی هستیم. آقای ترامپ امروز خودش هم با PBS یک گفتگوی رو انجام داد و هم در حضور مادران نظامیان ایالات متحده یا زنانی که خودشون خدمت میکنن در نیروهای نظامی ایالات متحده، در حضور اونها آمد صحبت کرد. راجع به جمهوری اسلامی هم صحبت کرد و راجع به اینکه توافق میخوان. اونها دنبال توافق هستن، ایالات متحده هم به دنبال توافق هست و دوباره اون صحبت‌هایی که خب جمهوری اسلامی نابود شده، نیروهای هوایی، نیروهای دریایی، رادارها، پدافند، این صحبت‌ها رو نظیر قبل تکرار کرد. اون چیزی که حالا اگر برگردم به صحبتاش با PBS، چون اون مهمتر از این سخنرانی بود که انجام داد، نکات مهمی داشت، برگردم به اون، گفت که من خوشبینم و میبینم که یک توافقی بخواد با جمهوری اسلامی انجام بشه. حس میکنم، ولی پیشتر هم چنین حسی رو کرده بودم و پیش نیامده بود. حالا باید ببینیم چه خواهد شد. در بخش‌های مربوط به هسته‌ای ما میدونیم که آقای ترامپ یا حداقل دولت ترامپ این پیام رو داره که کلیت عملیات خشم حماسی و جنگ به خاطر مسائل هسته‌ای آغاز شده. در حوزه هسته‌ای اکسیوس صبح امروز آمد به مسائلی اشاره کرد که در اون یک صفحه، یک یادداشت تفاهم یک صفحه 14 تا ماده داره. در اون 14 ماده خب بخشایش بحث هسته‌ای است. یکیش این هست که آیا اون اورانیوم غنی‌سازی شده‌ای که حالا در اصفهان وجود داره اگر 60% مد نظر ما باشه این چه اتفاقی براش خواهد افتاد. در این گزارش که اکسیوس داده میگه که از ایران خارج خواهد شد. آقای ترامپ به PBS میگه که اما و اگر و شاید نداره، این اورانیوم منتقل خواهد شد به ایالات متحده. در بخش تعلیق غنی‌سازی اگر اون رو بخوام اشاره بکنم، جمهوری اسلامی به دنبال اینه که
5 سال غنی‌سازی نکنه، آمریکا میگه 20 سال. اعداد 12 و 15 همین میان مطرح شده و بعد از اون اکسیوس میگه جمهوری اسلامی 3.67% میتونه غنی‌سازی بکنه. از ترامپ پرسیدن، میگن چنین چیزی نیست، ولی در ادامه میگه حالا این رقم ناچیزی خیلی هم بزرگ نیست. ولی در مجموع یک خوشبینی آقای ترامپ نسبت به توافق داره. بریم بشنویم بخشایی از صحبتاش رو که در همین جمع مادران نظامیان انجام داده. We're doing very well in Iran. It's going very smoothly. ما در ایران خیلی خوب عمل میکنیم. همه چیز بدون مشکل داره پیش میره و خواهیم دید چه اتفاقی میفته. اونا میخوان به توافق برسن و میخوان مذاکره کنن. ما بزرگترین ارتشی رو داریم که تا حالا داشتیم. بدون شک قوی ترین ارتش جهان رو داریم. اجازه نمیدیم ایران سلاح هسته‌ای داشته باشه. ما با افرادی طرف هستیم که واقعا میخوان به توافق برسن و خواهیم دید آیا میتونن توافقی ارائه بدن که برای ما رضایت بخش باشه یا نه. اوضاع کاملا تحت کنترل ماست. محاصره واقعا فوق العاده است. نیروی دریایی عملکرد شگفت‌انگیزی داشته. کاری که انجام دادن مثل یک دیوار فولادیه که هیچ کس ازش عبور نمیکنه. به ویژه ایرانی‌ها. اونها از هیچ جهتی نمیتونن چیزی عبور بدن. بنابراین عملاً از کار افتادن. خواهیم دید آیا موافقت میکنن یا نه. اگر هم موافقت نکنن، خیلی زود بعدش مجبور به موافقت میشن. اوضاع همینطوریه. فرداد، ما در آستانه سفر آقای ترامپ به پکن هستیم و بسیاری از تحلیلگران معتقدند که آقای ترامپ میخواد که این جنگ رو جمع بکنه قبل از اینکه بخواد بره با شی جینگ پینگ دیدار بکنه و میخواد تنگه هرمز باز شده باشه. چین بهره بسیاری از بحث تنگه هرمز میبره. نفتی که مصرف میکنه اغلبش رو از تنگه هرمز دریافت میکنه، از اونجا بعد رد بشه. تحلیلگران میگن به خاطر این مسئله میخواد که الان به یک صلح برسه، حداقل یک تفاهم رو ایجاد بکنه، نه اینکه بخواد بیشتر تنش ها رو افزایش بده. و خودش هم در صحبتایی که با PBS کرده میگه که ما بحثمون این تحریم های ثانویه و تنگه هرمز و اینها با شی جینگ پینگ امیدوارم نباشه، یعنی امیدواره که همه اینها رو تا اون زمان حل کرده باشه. پس امروز بحث یک یادداشت تفاهم 14 ماده‌ای هست. روشن نیست آمریکایی ها فکر میکنن که چنین جوابی از طرف ایرانی خواهند گرفت. اما اسرائیل راجع به اسرائیل چندین خبر امروز آمده که اونها چه فکر میکنن. به عنوان کسی که عملیات خشم حواسی رو کنار ایالات متحده آغاز کردن، آقای نتانیاهو گفته که میدونه که آقای ترامپ خط قرمز هسته‌ای رو رعایت خواهد کرد و از طرف دیگه هم اشاره میکنه که با آقای ترامپ یک گفتگوی تلفنی انجام خواهد داد. اگرچه که تلفنی حرف زدن ترامپ و نتانیاهو خبر مهمی نیست و اینها تقریبا هر روز فردا با هم تلفنی صحبت میکنن. ممنونم از تو. سمیرا قرایی همکارم از داخل کاخ سفید در واشنگتن با ما. امین سوفیامر، کارشناس روابط بین الملل و مدرس دانشگاه مرکزی اوکلاهاما هم از همین ایالت به ما پیوسته. آقای سوفیامر، اینقدر حرفای متناقض و ابهام از سمت رئیس جمهوری آمریکا آیا همچنان هنر معامله است یا مغالطه است بدون یک تصویر روشن از انتهاش؟ در شما همیهنان گرامی، ببینید ترامپ یک استراتژی داره و اون اینه که دشمنانش نباید ذهنش رو بخونن و همیشه وضعیت رو در یک ابهام استراتژیک نگه میداره. و همین خاطر خیلی ها گفتن که تنها کسی که میتونه تصمیم بگیره در این زمینه و تو فکرش چی میگذره خود ترامپ و بچه بسا به زبان شوخی میگه حتی خود ترامپ هم نمیدونه در ذهنش چی میگذره. ولی کماکان ما اگر روند رو در نظر بگیریم، خواسته هایی که ترامپ از جمهوری اسلامی داره چیزهایی نیست که جمهوری اسلامی میتونه اونها رو برآورده کنه. اصولا جمهوری اسلامی و ترامپ خواسته ها و انتظارات جمع ناپذیری دارن. بعد از اینکه جمهوری اسلامی توان موشکیش، نیابتیش آسیب دیده و الان محاصره دریایی شده، بیش از هر چیز برای تامین امنیت خودش ضروری میدونه که این توان هسته‌ای خودش رو حفظ کنه، چرا که میدونه که اگه توان هسته‌ای یا اون 400 کیلوگرم اورانیوم 60% رو تحویل ترامپ بده، اون موقع یک وضعیت مثل لیبی براش پیش میاد که خلع سلاح میشه. اون موقع جمهوری اسلامی هراس داره که اسرائیل بخواد کار جمهوری اسلامی یکسره کنه. بنابراین ضروریات‌های امنیتی دو طرف اجازه یک توافق رو نمیده. از سوی دیگه ترامپ اگر که به تعلیق غنی‌سازی چیزی در شکل و شمایل برجام تن بده، اون موقع دچار یک به اصطلاح قراردادی با جمهوری اسلامی میشه
که اوباما رو به خاطرش سرزنش میکرد. بنابراین ترامپ هم نمیتونه به صورت نامحدود عقب نشینی بکنه و جمهوری اسلامی هم نمیتونه عقب نشینی کنه. بنابراین امکان توافق اگر که اتفاق خارق العاده نیفته بسیار بسیار کماکان اندکه. ولی به نظر میسه که دست تهران هم خیلی خالی نیست. اینطور نیست مثلا همین عملیات آزادسازی کشتیرانی در تنگه هرمز 24 ساعت هم دوام نیاورد بعد از حملات تهران به امارات متحده عربی. خود ترامپ این عملیات رو متوقف کرد، حالا شاید به خاطر که بخواد یه شانس دیگه بده به مذاکرات. منتها آمریکا توان نظامی اینو داره. آمریکا کماکان میتونه برگرده به عملیات نظامی و این چیزی نیست که جمهوری اسلامی مطلوبش باشه. جمهوری اسلامی میخواد توافقی انجام بده که آمریکا تعهد بده دیگه عملیات نظامی انجام نخواهد شد. بنابراین جمهوری اسلامی هم چندان اهرم‌های قوی نداره. از سوی دیگه ذهنیت ترامپ رو نسبت به جمهوری اسلامی بخوایم بشناسیم اینه که ترامپ باور داره جمهوری اسلامی شکست نظامی خورده، بارها و بارها گفته که اینها کارتی برای بازی ندارن. بنابراین جمهوری اسلامی راهی جز تسلیم نداره. در یکی از مصاحبه‌های اخیرش ترامپ گفت من 95% شرایط ما نمیخوام، 100% اونا رو میخوام. چرا؟ به دلیل اینکه جمهوری اسلامی کارتی برای بازی نداره. یعنی این بخشی از ذهنیت معامله گری ترامپه. برای اگه جمهوری اسلامی بخواد لجاجت به خرج بده، ترامپ فکر میکنه راهی براش نمونده جز اینکه عملیات رو ادامه بده و محاصره دریایی چیزی نیست که جمهوری اسلامی برای طولانی مدت بتونه تحمل بکنه. گفته شد مقامات دولتی، پزشکیان گفته بودن تا چیزی در حدود 4 6 هفته 8 هفته جمهوری اسلامی میتونه اقتصادش دوام بیاره. الان روزانه چیزی در حدود 1 میلیون بشکه نفت از صادرات جمهوری اسلامی کم شده و الان ذخایر به اصطلاح حفظ نفت ها و مواد فسیلی اونجا تمام شده. بنابراین حتی جمهوری اسلامی نمیتونه استخراج بکنه و ناچاره که برخی از چاهای نفت رو مسدود بکنه. بنابراین جمهوری اسلامی به نظر من زمان بیشتر به ضرر جمهوری اسلامی تا ترامپ. ممنونم از شما. امین سوفیامر، کارشناس روابط بین الملل و مدرس دانشگاه مرکزی اوکلاهاما. سپاس از شما. در تهران بعضی رسانه‌های نزدیک به سپاه میگن با وجود گزارش‌هایی که در رسانه‌ها مبنی بر نزدیک شدن جمهوری اسلامی و آمریکا به توافق منتشر شده، تازه‌ترین طرح پیشنهادی کاخ سفید حاوی برخی بندهای غیرقابل قبول و حکومت ایران هنوز به اون پاسخ رسمی نداده. در همین حال اسماعیل بقایی، سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی، گفته طرح پیشنهادی آمریکا هنوز در حال بررسیه. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رحیمپور، به نظر میسه که حرفای مقامات جمهوری اسلامی انسجام بیشتری داره تا طرف آمریکا. اینطور نیست؟ حداقل اونها از اول هر آنچه که گفتن تا این لحظه به نظر نمیرسه که تغییر معناداری در حرفاشون داده باشن. دست کم در عمل، حالا در خفا اگر حرف دیگری به طرف آمریکایی‌ها میزنن ما نمیدونیم. درود بر شما آقای فرزاد، همینطور بینندگان محترم. من فکر میکنم که یکی از دلایلی که وضعیت فعلی رو انقدر ناپایدار کرده در منطقه موضوع این هست که انشقاق در حرف و عمل در جمهوری اسلامی وجود داره. حتما اون چیزی که شما میگید درسته. عمده حرفایی که جمهوری اسلامی داره میزنه، چه از سمت مقام‌های نظامی چه از سمت مقام‌های سیاسی، عمدتاً یک چیزی رو داره نشون میده. ولی اگر قرار بود که این انسجام به صورت عملی وجود داشته باشه، قاعدتاً بایستی در مسیر مذاکره گشایش ایجاد میشد. در مسیر پیدا کردن راه حل دیپلماتیک امکانهایی فراهم میشد که شرایط بهبود داشته باشه. این اتفاق نیفتاده. البته که در این قضیه طبیعتاً مطالبات و کنشگری‌های امریکایی‌ها هم مؤثر و در واقع دخیل هست. اما اگر قرار بود که جمهوری اسلامی یک موضوع مشخصی رو با انسجام
به دنبالش باشه قاعدتاً از طریق ابتکارها و خلاقیت‌هایی که در دیپلماسی مورد توجه قرار میگیره میتونستن راه حل ایجاد بکنن. در نتیجه برخلاف اون چیزی که در تریبون‌های رسمی جمهوری اسلامی به نظر میرسه صحبت‌های واحدی هست یا نگرش واحدی هست، اساساً در عمل چه در مذاکره چه در فرآیندهای پیشا مذاکره اون انسجام وجود نداره. همین الان گزارش‌های متعدد وجود داره از اختلاف نظرهای جدی در میان اعضای شورای عالی امنیت ملی پیرامون نفس مذاکره، پیرامون محتوای مذاکره و پیرامون فرایند شکلی مذاکره که خب طبیعتا اینها رو سعی میکنن خیلی بروز ندن. در نتیجه از تریبون وزارت امور خارجه یا گاهی وقتا تریبون‌های نظامی نکاتی مطرح میشه که عمدتاً هم مشتری داخلی داره، یعنی به مصرف داخلی میرسه، اما در مذاکره ها به گونه دیگه رفتار میکنن. اون انسدادی هم که در مذاکره اتفاق میفته به خاطر همینه، یعنی یک طرف هزینه سیاسی در داخل وجود داره، از یک طرف اقتضاعاتی که ضرورت‌ها رو در دیپلماسی ایجاد میکنه. این باعث انشقاق میشه و گاهی وقتها بنبست ایجاد میکنه در فرایند دیپلماسی. ولی اینکه از خودشون فلکسیبیلیتی یا احتمال تغییر نشون نمیدن کارو دشوار نمیکنه، چون مثلا همین موضوع انتقال اورانیوم غنی شده ایران چیزیه که به نظر طرف ایرانی کاملا پاشو در یک کفش کرده و میگه که تحت هیچ شرایطی حاضر نیست اون رو تحویل بده. اگر اینقدر مصمم سر یک نکته ایستادن کارو دشوار نمیکنه برای رسیدن به یک توافق احتمالی که اونطور که آقای ترامپ میگه بدون تحویل این اورانیوم ها ممکن نیست؟ حتما همینطوره. کار رو دشوار، همونطور که تا الان هم کار رو دشوارتر کرده دیگه. یک وضعیت مطلق البته وجود نداره. ممکنه جمهوری اسلامی در مقطعی بتونه دستاوردی داشته باشه که براش ما به ازای مناسبی برای مثلا این گونه از خط قرمزها باشه. در دیپلماسی هم خط قرمز ثابت نداریم به ویژه، یا خط قرمز مطلق وجود نداره، به ویژه اینکه جمهوری اسلامی در میدان و دیپلماسی البته دست پایین‌تر رو داره، چه به لحاظ نظامی چه به لحاظ وضعیت بین‌المللی از موقعیت پایین‌تری برخوردار است. در نتیجه خط قرمزهاش قاعدتاً نباید به سمت مطلق گرایش پیدا بکنه. تا همین چند وقت پیش اصرار داشتن که در هر صورتی ما بایستی غنیسازی رو داشته باشیم. الان پذیرفتن که غنیسازی تعلیق بشه، به تعلیق در بیاد. سر زمانبندیش با آمریکایی ها دچار اختلاف هستن، یعنی اینکه اصل قضیه توقف غنیسازی رو پذیرفتن. قاعدتاً خط قرمزهای دیگر رو هم میتونن بپذیرن به شرط اینکه اگر شرایط برابر بود اون وقت میرفتن سراغ ما به ازای برابر. اگر ما به ازای برابر میتونستن بگیرن از اون هم میگذشتن. اما در وضعیت‌های استثنایی ممکنه شما نتونید ما به ازای برابر بگیرید، یعنی دستاورد ایجاد بکنید، بلکه مسئله شما زیان کمتر باشه، یعنی کاری بکنید که مجبور به پرداخت هزینه بیشتر نشید. شرایطی که جمهوری اسلامی الان در اون قرار داره و هر آن ممکنه که جنگ دوباره شروع بشه و با وضعیت مخربتر و گسترده‌تر اتفاق بیفته، شرایط رو به نظر من به گونه‌ای پیش خواهد برد که این خط قرمزها به جای برابری در مقابل ما به ازای مناسب در برابر اقتضاعات قرار میگیره. اون وقت از این هم ممکنه که عدول بکنن، از این هم عقب نشینی بکنن. ممنونم. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. ساعتی پیش همزمان با پایان نشست غیرعلنی شورای امنیت درباره بحران خاورمیانه، نمایندگی دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل آمریکا را به مانع تراشی در مسیر حل بحران متهم کرد و پیشنویس قطعنامه پیشنهادی در این جلسه را معیوب و متأثر از انگیزه‌های سیاسی خوند. این نشست به درخواست بحرین و در پی حملات ایران به کشورهای حوزه خلیج فارس و تشدید تنش‌ها در تنگه هرمز برگزار شد. نمایندگان بحرین و امارات متحده عربی پیش از این نشست خواهان واکنش قاطع جامعه جهانی برای حل این مسئله شدند و تهران را به باجگیری از اقتصاد جهانی متهم کردند.
Such action pose serious چنین اقداماتی تهدید جدی است برای صلح و ثبات جهانی. این تنش‌ها و افزایش‌ها تضعیف می‌کنه تلاش‌های دیپلماتیک در حال جریان و همینطور فرآیندهای مذاکراتی که هدف بازیابی ثبات منطقه رو دنبال می‌کنن. پادشاهی بحرین مراتب همبستگی خودش رو با امارات متحده عربی اعلام می‌کنه و محکوم می‌کنه این حملات رو. امنیت منطقه غیر قابل سوال هست و این حملات بایستی متوقف بشه صریحاً. این حملات نیازمند این هست که پاسخ کوبنده و قاطعی داده بشه از سوی جامعه بین‌المللی، به طور مشخص از سوی شورای امنیت. مریم رحمتی خبرنگارمون از مقر سازمان ملل به ما پیوسته. مریم، الان چندین بار است که کشورهای حاشیه خلیج فارس به اشکال مختلف اونجا در سازمان ملل سعی کردن قطعنامه‌ای علیه اقدامات ایران به تصویب برسونن. کم و بیش با مخالفت‌های فدراسیون روسیه و چین روبرو شدن. چقدر این بار شانس بیشتری دارن؟ چه میگن کشورهای منطقه به خصوص بحرین و امارات؟ فرداد، اختلافات در شورای امنیت بر سر پیشنویس قطعنامه آمریکا و بحرین درباره تنگه هرمز همچنان ادامه داره و خیلی از کشورها کلا به سطوح اومدن از این بیعملی که از سمت شورای امنیت میبینن به خاطر اختلافاتی که بین 5 عضو دائم وجود داره. در حال حاضر به نظر میرسه که مسیر تصویب این قطعنامه آسان نخواهد بود. بر اساس گفته چند دیپلمات، روسیه و چین معتقدن که متن جدیدی که از سوی ایالات متحده آمریکا و کشورهای عربی تهیه شده تفاوت چندانی با پیشنویس قبلی نداره که چند هفته پیش از طرف روسیه و چین وتو شد. در واقع زبان مربوط به فصل 7 منشور سازمان ملل همچنان یکی از اصلی ترین نقاط اختلاف هستش، حتی با وجود اینکه در متن جدید به طور مستقیم به استفاده از زور اشاره نشده و تنها به تحریم ها اشاره شده که به عنوان یکی از گزینه‌های احتمالی مطرح بشه. اما به نظر میرسه که روسیه و چین همچنین تاکید دارن که این پیشنویس ریشه های اصلی بحران رو بهش رسیدگی نمیکنه که چرا این بحران در خاورمیانه شروع شده که به باور روسیه و چین همون آغاز این درگیری ها به دست اسرائیل و ایالات متحده آمریکا هستش. در همین حال من از بعضی از دیپلمات ها اینجا در مقر سازمان ملل میشنوم که ایالات متحده آمریکا در واقع انتظار داره که رأی‌گیری بر روی این قطعنامه اوایل هفته آینده در شورای امنیت سازمان ملل برگزار بشه. اینها همه در حالی است که امروز شورای امنیت درباره ایران جلسه‌ای برگزار کرد، جلسه‌ای که ساعتی قبل به پایان رسید، در پشت درهای بسته برگزار شد. محور اصلی نشست حملات اخیر جمهوری اسلامی به امارات بود و همچنین وضعیت امنیتی در تنگه هرمز و همچنین خطر گسترش درگیری‌ها در منطقه که به باور امارات دیگه جمهوری اسلامی فقط قصدش اینه که بخواد این تنش‌ها رو گسترده‌تر بکنه و کل منطقه خاورمیانه رو وارد این درگیری‌ها بکنه و این هدف کلی جمهوری اسلامی از سوی کشورهای عربی مطرح میشه. در این نشست پشت درهای بسته به گفته دیپلمات‌ها اعضای شورا درباره آزادی ناوبری و همچنین حملات به کشتی‌ها و همچنین مین‌گذاری‌هایی که جمهوری اسلامی در تنگه هرمز هم انجام داده صحبت کردند. موضوع تنگه هرمز و تأثیر بسته بودنش بر روی بازارهای جهانی انرژی هم مورد بحث و گفتگو قرار گرفته. اما قبل از آغاز نشست شورای امنیت دیدیم ما که نمایندگان بحرین و امارات در جمع خبرنگاران لحن بسیار تندی نسبت به گذشته علیه جمهوری اسلامی داشتند و تاکید کردند که حملات اخیر جمهوری اسلامی مخصوصا به امارات تهدید مستقیم علیه امنیت منطقه و همچنین اقتصاد جهانی هستش. نماینده بحرین گفت که حملات جمهوری اسلامی یک پاسخ قاطع و سختگیرانه رو میطلبه از سوی جامعه بین‌المللی، مخصوصا از سوی شورای امنیت که در حال حاضر درگیر یک اختلاف بسیار عمده هستش بر سر این تنش‌ها میان آمریکا و ایران و همچنین اسرائیل و خیلی از کشورهای منطقه مخصوصا کشورهای حوزه خلیج فارس دارن فشار میارن و اینطوری نیست که این فشار فقط بر روی جمهوری
اسلامی باشه. بله، کشورهای خلیج در واقع بیشترین فشار رو تلاش میکنن فشار دیپلماتیک رو روی جمهوری اسلامی بیارن، ولی همزمان فشارها بر روی آمریکا هم جریان داره که این جنگ و این تنش‌ها رو کنترل بکنه و مخصوصاً به وضعیت در تنگه هرمز رسیدگی بکنه. بشنویم بخشی از سخنان نماینده امارات رو که اینجا به ما خبرنگاران گفت. ما از شورای امنیت خواستار هستیم که قاطعانه واکنش نشون بدن به این مورد نقضی که توسط ایران صورت گرفته و حصول اطمینان بکنن از ثبات و امنیت. شورا بهتر است که تصمیم خودش رو صیانت بکنه و حفظ بکنه و از تمام ابزاری که در دست داره استفاده بکنه برای این موضوع. و شورای امنیت نمیتونه فقط یک انجمنی باشه برای اینکه گفته ها تکرار بشه در حالی که موارد نقض و این اقدامات ادامه پیدا میکنه. اگر شورای امنیت اقدام نکنه وقتی که قطعنامه‌های اون مورد نقض قرار گرفتن، بقیه بازیگران هم نتیجه گیری میکنن و اعتبار این سازمان زیر سوال میره. فرداد، اعضای جامعه جهانی، نه تنها فقط اعضای شورای امنیت، کل جامعه بین‌الملل نگران هست که این جنگ داره افزایش پیدا میکنه، تنش‌ها داره افزایش پیدا میکنه و احتمال اینکه ایالات متحده آمریکا بخواد حملات خودش رو در صورت عدم توافق بر جمهوری اسلامی از سر بگیره هم داره اینجا بیشتر نگرانی‌ها رو دامن میزنه و در کل همه منتظر این هستن که اعضای شورای امنیت در مورد این تنش در خاورمیانه وارد عمل بشن، به اجماع برسن، به یک گام عملی رو بردارن. ممنونم از تو. مریم رحمتی از سازمان ملل متحد در نیویورک. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه، هم از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، به شدت ادبیات کشورهای حاشیه خلیج فارس به خصوص امارات متحده عربی در مقابل تهران داره تند میشه. تهران هم ادبیات مشابهی رو به خصوص علیه امارات پیش گرفته، اما مشخصه که یک انسجام کاملی بین کشورهای شورای همکاری وجود نداره. این فرایند به نظرتون به کدام سمت خواهد رفت؟ نشانه‌هایی وجود داره که به نظر عربستان سعودی یکم پاشو عقب کشیده، شاید حتی داره همراهی میکنه برای یک توافق احتمالی با ایران. چقدر این جنگ ممکنه باعث پررنگتر شدن اختلافاتی باشه که حتی قبل از جنگ هم کم و بیش میشد در شورای همکاری دید؟ خیلی پررنگتر خواهد شد و امارات هم ظاهرا تصمیم راهبردیش رو گرفته. و اگر به خاطر داشته باشید موقعی که امارات از اوپک بیرون اومد، وزیر امور خارجه امارات و حتی انور قرقاش که به عنوان مرز متفکر سیاست خارجی امارات حساب میشه گفتش که ما از کشورهای خلیج ناامید شدیم، از کشورهای عربی که قبلا هم ناامید بودیم و چندان امیدی نداشتیم، از کشورهای خلیج فارس امید داشتیم که یک هماهنگی نشون بدن، ولی همونطور که معلوم بود اینها این هماهنگی رو نداشتن. رقابت ها بسیار تاریخی هست در حقیقت. شما اگر نگاه کنید در صحنه بین‌المللی، امارات و عربستان در صحنه بین‌المللی در دو جای متفاوت هستند، در دو جریان متفاوت هستند. در جنگ داخلی سودان در دو طرف جنگ هستند، در یمن در دو طرف جنگ هستند، عملا جدا کردن راهشون رو از هم دیگه. و حتی در مورد رژیم های اسلامگرا هم مواضع متفاوتی دارن. شما نزدیکی فرض کنید عربستان سعودی به احمدالشهر رو میبینید، در حالی که امارات متحده عربی نسبت به مسائل اخوان المسلمینی و آنچه که اسلام سیاسی هست خیلی خیلی محتاط هست و خیلی موضع سختی داره در مورد اخوان المسلمین. از طرف دیگه اونچه که بسیار بسیار مهمه، امارات از نظر راهبردی رفته به طرف اسرائیل. یعنی شما میبینید که اسرائیل سامانه های به اصطلاح گنبد آهنین رو اونجا تأسیس کرده، حتی گنبد آهنین لیزری رو تأسیس کرده که شاید به هیچ کشور دیگری نمیداد ولی به امارات داده. و همین 4 راکتی هم که پریروز پرتاب شد، همه رو تقریبا این سامانه‌ای که اسرائیل داده تونسته
رهگیری بکنه و به همین علت هم هست که جمهوری اسلامی کمی میخوام اینو حتما ازتون بپرسم که من رقابت‌های منطقه‌ای امارات و عربستان رو میفهمم، در سودان، در سومالی، در یمن، در لیبی، اما رویکرد ریاض به نظر یک تغییر معناداری پیدا کرده، چون نشانه‌هایی در چند سال گذشته وجود داشت که عربستان سعودی کم و بیش حالا با رقابت‌ها داره مسیر امارات رو دنبال میکنه، اما آن چیزی که الان داریم میبینیم همین نزدیکی مثلا به احمد الشرع و حتی ادبیات مثلا ضد اسرائیلی در بعضی از رسانه‌های سعودی نشون میده که یک تغییر رویکردی است. به نظر عربستان بیشتر دوباره داره شبیه قطر میشه تا امارات. کاملا درست هست، شبیه قطر نمیشه، یعنی هیچ وقت مسئله میانجیگری اونجوری بین این جمهوری اسلامی و آمریکا رو به عهده نخواهد گرفت به اون رسما. ولی جالب این است که امروز آقای عراقچی با وزیر خارجه عربستان تلفنی صحبت کرده، کم یا بیش اتفاق نظر هست اینکه دوتاشون میخوان در درون اوپک یک سیاست مشترکی اتخاذ بکنن، در حالی که امارات از اوپک رفته. عربستان از اون برنامه‌ای رو که سابق داشت، یعنی پیوستن سریع به پیمان ابراهیم، کم کم داره فاصله میگیره. شاید نگرانیش از این هست که دولت نتانیاهو نزدیکی به فلسطینی ها نشون نمیده، به محمود عباس نشون نمیده، چون برای عربستان سعودی مهم هست که مسئله دو دولت در یک سرزمین و در مسئله فلسطین انجام بگیره تا بتونه رابطهش رو با اسرائیل برقرار بکنه، در حالی که برای امارات چنین چیزی نیست. امارات در محمود عباس یه جریان اخوان المسلمین میبینه، در حالی که در مورد عربستان سعودی چنین نیست. ممنونم از شما علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. با تشدید تنش‌ها در منطقه، تحرکات بین‌المللی برای تضمین امنیت کشتیرانی در تنگه هرمز شدت گرفته. فرانسه در هماهنگی با بریتانیا ناوگروه هواپیمابر شارل دوگل رو به سوی خلیج عدن اعزام کرده تا برای یک مأموریت احتمالی در حمایت از آزادی عبور و مرور دریایی آماده بشه. در همین حال حمله به یک کشتی فرانسوی در تنگه هرمز و زخمی شدن تعدادی از خدمه نگرانی درباره امنیت این گذرگاه حیاتی رو افزایش داده. ناخدا ناصر میمن، فرمانده سابق اسکادران زیردریایی های ارتش دریایی شاهنشاهی ایران از دالاس تگزاس به ما پیوسته. ممنونم ناخدا میمن. چقدر واقعا به نظرتون اروپایی ها نقش معناداری میتونن بازی بکنن، چون در جریان این جنگ به نظر سعی کردن خیلی محتاط باشن؟ آیا الان میشه به نظرتون نقشی رو برای فرانسه و بریتانیا دید در باز کردن این تنگه های حیاتی؟ جناب فرهزاد، سپاسگزارم از دعوتتون. خوشحال هستم در خدمتتون هستم و راجع به مسائل منطقه با هم صحبت میکنیم. بقیده من اگر که اجازه بدید، دنیا با تکلیفش با جمهوری اسلامی روشن بکنه. جمهوری اسلامی در داخل ایران با اعدام جوانان روزانه وضعیتی درست کرده که با وحشتی که درست کرده مخالفین خودش خاموش بکنه. با توجه به مسائلی که در منطقه درست کرده، برای ماندگاری خودش به جمهوری اسلامی مسئله مرگ و زندگی ماندن و یا به بالزان تاریخ پرتاب شدنه. دنیا باید تکلیفش روشن بکنه، دست از مذاکره با این رژیم برداره. بنابراین اگر که ما ممکن به زودی شاهد باشیم سورپرایزهای جدیدی برامون درست بشه، و اون اینی که الان با 5 کشور منطقه عربی موشک پراکنی میکنه. پس فردا اگر جلو جمهوری اسلامی گرفته نشه، یک دولتی، یک سیستمی شبیه کره شمالی خواهیم داشت. کره شمالی مسئلهش الان کره جنوبیه، ولی جمهوری اسلامی اگر بمانه برای ماندگاری خودش تمام دنیا رو و منطقه رو به آتش میکشه. بنابراین مسئله‌ای که امروز چند تا کشتی مورد حمله قرار گرفته، چند تا پهباد آمده و مال امریکا بود و ما کلی بوده، یک مسئله بسیار موقتیه و تا زمانی که دنیا کارشو تشخیص نده که با جمهوری اسلامی میخواد بمانه و سعی و کوشش بکنه که این مذاکرات ادامه بده. در ملاقاتی که ما با آقای ترامپ داشتم، پرزیدنت ترامپ داشتم در هفته گذشته، عیناً بهشون گفتم جمهوری اسلامی، ایشون حتما سوال میکرد آیا بلاکید من چطوره؟ من مسئله دیگر مطرح کردم، ولی گفتم آقای ترامپ شما باید به کار خودت ادامه بدید. فینیش د جاب. در اصل دنیا باید یک نظر دیگه ای راجع به تحلیل‌های روزانه‌ای که ما چند تا کشتی مورد هدف قرار گرفت
چند تا زرادخانه از بین رفت، چند تا موشک فرستاده، باید متوقف بشیم و برگردیم به نقطه اصلی مسئله جمهوری اسلامی. آیا ما میتوانیم شاهد و ناظر باشیم این رژیم تروریستی در منطقه بماند؟ 47 سال دنیا شاهد و ناظر تمام کارهای غیر انسانی این رژیم کرده و آیا الان در حال حاضر جناب فرزاد باید یه مقداری رسانه ها دید جدیدی نسبت به اتفاقاتی افتاده، مسائل بین المللی به وجود اومده، دنیا رو در خطر قرار گرفته، باید یه دید جدیدی داشته باشیم. بنابراین من فکر میکنم اگر که بیشتر ما بخوایم تکلیف رو روشن بکنیم، آقای مکرون امروز نوع هواپیمابرش فرستاده، امریکا قراره که مقداری حضور شما که از میشه مارین پیاده بکنه، در اصل ما باید فکر اصلیمون ملت ایران باشن، جنایاتی که روز اتفاق میفته، اعدامایی که روزانه انجام میشه و مسائل بسیار منطقه‌ای که داره اتفاق میفته و روسیه و چین هم در این باره من فکر میکنم منافعی دارن که به ادامه این کار کمک میکنن. به این سرنگونی جمهوری اسلامی اشاره کردید ناخدا میمند، آیا به نظر نمیرسه که ایالات متحده و اسرائیل دست کم در همون مراحل اولیه شاید چنین قصدی داشتند، به خصوص با توجه به اینکه فقط اهداف نظامی رو هدف قرار ندادن، اهداف سیاسی هم بود، رهبر جمهوری اسلامی رو کشتن، ولی به شکل فزاینده‌ای به نظر میرسه که شاید جمهوری اسلامی تاباوری بالاتر از اونی داره که خیلی ها انتظار داشتن، چه در مقابل معترضان داخلی که با خشونت افسار گسیخته هزار نفر رو کشت و چه در مقابله با ایالات متحده و اسرائیل که جنگ رو فرامنطقه‌ای کرد، به کشورهای دیگر کشاند و به نظر همه به شکلی فکر نمی‌کنن با یک هزینه متوسط به این راحتی ها بشه جمهوری اسلامی رو برکنار کرد. ممکنه با آوردن نیروی زمینی آمریکا بتونه چنین کاری بکنه، ولی سوال بزرگ اینه که آیا حاضر هستن چنین هزینه‌ای رو پرداخت کنن؟ سوال بسیار جالبی کردید. من فکر کنم امریکا یک مقداری در بررسی‌های نظامی خودش مرتکب اشتباهاتی شده بود که الان من فکر میکنم که مجددا بررسی کردن. دومی کشورهای اروپایی هم که منافعی در این وضعیت دارن با دولت امریکا، با ترامپ اصلا به اصطلاح همکاری نکردن. من فکر میکنم اگر یک به اصطلاح احساس بین المللی مسئولیتی که الان در حال حاضر اروپایی‌ها و ژاپن و به اصطلاح چین ضرر میکنن از مسائل تنگه هرمز، اگر منافعی دارن بر رد شر هم باید کمک بکنن. من فکر میکنم که اگر که یک کانسنسس بین المللی درست بشه بر علیه این رژیمی که با ترور، با وحشت داره زندگی میکنه و زندگی بر مردم ایران حرام کرده و این وضعیت بین المللی هم به این مرحله رسونده، در هر صورت اگر یک کانسنسس بین المللی باشه من فکر میکنم زدودن جمهوری اسلامی از صحنه روزگار بسیار آسانتر خواهد بود. ممنونم از شما. ناخدا ناصر میمن، فرمانده سابق اسکادران زیردریایی‌های ارتش دریایی شاهنشاهی ایران از دالاس تگزاس. سپاس از شما. واشنگتن پست میگه حملات ایران واشنگتن پست میگه حملات ایران به پایگاه‌های آمریکا در خاورمیانه شدیدتر از اونی بوده که پیشتر اعلام شده. واشنگتن پست نوشته بر اساس تصاویر ماهواره‌ای دست کم 228 موضع ارتش آمریکا در کشورهای مثل کویت، قطر و عراق آسیب دیدند و آشیانه هواپیما، انبار سوخت و سامانه‌های راداری از جمله این اهداف بودند. در این گزارش آمده بیش از 400 نظامی آمریکایی در این حملات زخمی شدند که دست کم 12 نفرشون جراحات شدید داشتند و 7 نفر هم کشته شدند. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر، به ما پیوسته. آقای ندیمی، این تصاویر ماهواره خیلی گویا هستن، یکم به ما تصویر دقیق‌تری بدید چطور میشه که قوی ترین ارتش یک کشور ابرقدرتی مثل ایالات متحده آمریکا در حد پدافندی هم نمیتونه در مقابل جمهوری اسلامی دفاع معناداری از پایگاه‌های خودش بکنه؟ خب البته جای تعجبی نیست، به خاطر اینکه آمریکا 15-16 تا پایگاه در اطراف ایران داره، در فاصله نه چندان دور از مرکز شلیک موشک‌ها و درون‌های ایران، و در دفاع کردن از این تعداد پایگاه در طی یک بازه زمانی قابل توجه خب کار خیلی آسونی نیست، با توجه به اینکه آمریکا در جریان جنگ 12 روزه تقریبا تعداد قابل توجهی از موشک‌های رهگیرش رو از دست داد و در همین جنگ هم نزدیک نیمی از موشک‌های رهگیر تاد و پاتریوتی که از زمان جنگ تابستون
باقی مونده بود هم دوباره مصرف کردن. بنابراین باید یه مقداری حساب کتاب میکردن که چه پایگاهایی رو از چه پایگاهایی دفاعی بهتر بکنند، از چه پایگاهایی که خب خیلی از اونها از قبل تخلیه شده بود و نیروها عقب برده شده بودن رو به حال خودشون رها بکنن. بنابراین ما میبینیم که بعضی جاها ممکنه آسیب بیشتری دیده باشه. از طرف دیگه ایران به سپاه پاسداران به یا نیروهای ارتش به دو کشور توجه بیشتری داشتن. پایگاه آمریکا در کویت و بحرین، به خاطر اینکه خب بحرین که مرکز ناوگان پنجم آمریکا بود و اون مرکز پشتیبانی ناوگان پنجم آمریکا در منامه بیشترین تعداد موشک‌ها و درون‌های ایرانی رو به اونجا اصابت کرده، بیشترین آسیب دیده. بعد از اون کویت بوده. از کویت و بحرین حملات تهاجمی، تنها کشورهای منطقه بودن که حملات تهاجمی علیه خاک ایران انجام می‌شده. به خاطر همین احتمالاً تعداد قابل توجهی حملات متوجه اونجا بوده. و به هر حال پایگاه لوجستیکی منطقه در عربستان ما دیدیم که دفعه چند بار به پایگاه پرنس سلطان که حمله کردن هواپیمای آمریکایی اونجا آسیب دیدن، به خصوصی آمارس. خب البته از یه جهت آمریکا، پنتاگون، سنتکام نتونست که اون دفاعی که خیلی از پایگاه‌های لوجستیکی مهمش سزاوارش بودن در شرایط جنگی تامین بکنه. بسیاری از امکانات تأسیسات و سازه ها خیلی مستحکم نبودن، به خوبی استحکام نداشتن و همونطور که عرض کردم پدافندم در مواردی خیلی قوی نبوده. به خاطر تعداد زیاد این پایگاه ها در منطقه بوده و اینکه شاید تا یه حدی هم تهدید و از طرف ایران دست کم گرفته بودن و فکر نمی‌کردن که موشک‌های ایران اینقدر دقیق باشه، درون‌های ایرانی اینقدر دقیق باشه. البته در سطوح اطلاعاتی به حال اطلاعات موجود هست، خیلی باعث تعجب نمی‌شده، ولی شاید در یک جایی در اون سلسله مراتب فرماندهی این اولویت‌ها رو نتونستن بدن که فکر نمی‌کردن که تا این حد این حملات ایران از یک طرف تاب‌آوری سیستم فرماندهی و کنترل و ادامه شلیک‌های موشکی و درون‌ها در طی یک بازه زمانی همچنان ادامه پیدا بکنه، از یک طرف هم دقت اونها همچنان حفظ بشه و بتونن هدف‌های خودشون رو با دقت بالا بزنن. ما دیدیم که چندین بار رادارهای تاد مورد حمله قرار گرفت، به صورت خیلی دقیق برخوردها صورت گرفته و همچنین هم برای اولین بار در این جنگ ایران دسترسی داشت به داده‌های ماهواره‌ای آنلاین و به لحظه از چین و خب این داده‌ها رو خیلی سریع میتونستن استفاده بکنن برای هدفگیری اهدافی که جابجا میشدن، مثل هواپیمایی که روی باندها یا روی رمپ‌های پایگاه هوایی میتونستن جابجا بشن. ولی در مجموع اطلاعات دقیقی از سایت ها و اهداف ثابت داشت ایران و این بانک داده‌ای خودش رو خوب تونسته بود که حفظ بکنه، تکمیل بکنه و به روز بکنه و از اون استفاده بکنه. احتمالاً پنتاگون سنتکام یه مقداری دست کم گرفته بود توانایی حملات موشکی و درونی به اهداف خودش رو و دقت اون حملات. خب نقاط جغرافیایی این پایگاه که اونقدر چیز اسرارآمیزی نیست، حتی با دادای بازم هر کسی میتونه پیدا بکنه. اگر واقعا از نقطه نظر پدافندی سامانهای تاد و پاتریوت و سامانهای دیگری که آمریکایی ها داشتن نمیتونن از این پایگاه ها در مقابل جمهوری اسلامی که یک صدم بسیاری از کشورهای دیگه مثل چین و روسیه بودجه دفاعش هست دفاع بکنن حتی از خودشون، اصلا نکته وجود این پایگاه ها در منطقه چه است؟ چه امتیازی به آمریکا و متحدانشون میده؟ خب به هر حال یکی از بحث‌هایی هستش که وجود داره که وقتی که این پایگاه نتونن به این شکل از خودشون دفاع بکنن، آیا این چنین آسیب ببینن میلیاردها دلار صرف بازسازیشون باید بشه؟ آیا واقعا درست هستش که اینا رو بازسازی بکنن و دوباره در یک موقعیت آسیب پذیر قرار بدن؟ احتمالاً بسیاری از این پایگاه‌ها ممکنه دیگه بازسازی نشه و پرسنل به تعداد زیاد به اون شکل سابق به این پایگاه برنگردن. حتما یک بازنگری روی اون
آرایش نیروها و امکانات آمریکایی در منطقه انجام خواهد گرفت. احتمالاً شاید در مورد جنگ‌های در منطقه دیگه در مقابل چین هم در آینده بگیرن، ولی متاسفانه وقتی یک سازمان خیلی بزرگ باشه این مقدار درس‌ها رو دیر جذب می‌کنه. ما در مورد اوکراین دیدیم که چه کارهایی اوکراینی‌ها و روس‌ها کردن و همون موقع این نگرانی وجود داشت که آیا واقعا آمریکا از این درس‌ها رو واقعا فرا میگیره و ما دیدیم که هواپیمای آواکسی که هر دفعه که در اون پایگاه میشسته در همون نقطه قرار میگرفته. خب طبیعتا رفتار وقتی که کمتر توجه میشه یا خیلی عادی سازی میشه، رفتارها قابل پیش بینی میشه و الگوهای رفتاری رو میتونن پیش بینی بکنن، استفاده بکنن برای هدفگیری طبیعتا. ولی اینکه به هر حال این اتفاقی بود که در جنگ افتاد و امیدوار هستن که بتونن درس گرفته بشن. ممنونم. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.